این روزا آدمایی رو میبینیم که یه درد پنهونی دارن. دکترها هم نمیتونن تشخیص بدن. مولانا درباره همین درد حرف میزنه. بعضی دردا رو نمیشه با درجه تب بفهمیم. بعضی حال آدما رو نمیشه با نسخه و آزمایش توضیح بدیم. گاهی کسی از نیمه شب بیدار میشه، قدم میزنه، دلش میلرزه، قلبش تون تون میتپه و نمیدونه چرا. گاهی نه سرت درد میگیره نه بدنت تب میکنه، اما قلبت انگار یه جای دور درگیر چیزیه که نمیدونی واقعا. شاید برای همینه که مولانا میگه بعضی رنجا بیماری نیستن، نامه هایین که از آسمون میرسن. امشب میخوام برات یه شعر بخونم که درباره همین نوع درداست. دردی که سالها پیش گفته شده، اما حالا تو همین روزای پر اضطراب ما انگار دوباره به دنیا برگشته و متولد شده. آن خواجه را از نیم شب بیماری پیدا شده است، تا روز بر دیوار ما بی خویشتن سر می زده است. چرخ و زمین گریان شده و از ناله اش نالان شده، دمهای او سوزان شده، گویی که در آتشکده است. بیماری دارد عجب، نی درد سر نی رنج تب، چاره ندارد در زمین که از آسمانش آمده است. چون دید جالینوس را نبضش گرفت و گفت او، دستم بهل دل را ببین، رنجم برون قاعده است. آن خواجه را از نیم شب بیماری پیدا شده است، تا روز بر دیوار ما بی خویشتن سر می زده است. صفراش نی سوداش نی، قولنج و استسقاش نی، زین واقعه در شهر ما هر گوشه‌ای صد عربده است. نی خواب او را نی خورش، از عشق دارد پرورش، کین عشق اکنون خواجه را هم دایه و هم والده است. گفتم خدایا رحمتی، گفتم خدایا رحمتی، کارام گیرد ساعتی، نی خون کس را ریخته است، نی مال کس را بستوده است. آمد جواب از آسمان، کو را رها کن در همان، کاندر بلای عاشقان دارو و درمان بیهده است. آمد جواب از آسمان، کو را رها کن در همان، کاندر بلای عاشقان دارو و درمان بیهده است. آن خواجه را از نیم شب بیماری پیدا شده است، تا روز بر دیوار ما بی خویشتن سر می زده است.
این خواجه را چاره مجو، بندش منه پندش مگو. کانجا که افتاده است او، نی مفسقه نی معبد است. تو عشق را چون دیده ای، از عاشقان نشنیده ای؟ خاموش کن افسون مخوان، نی جادویی نی شعبده است. ای شمس تبریزی بیا، ای معدن نور و ضیا، کین روح با کار و کیا، بی تابش تو جامد است. آن خواجه را از نیم شب، بیماری پیدا شده است. تا روز بر دیوار ما، بی خویشتن سر می زده است. این غزل درباره یک خواجه است، اما در زبان مولانا. خواجه همیشه فقط یک آدم نیست، گاهی نماد یک انسان درمانده‌ایه که درگیر عشق شده. در روایت‌های قدیمی اومده که مردی نزد مولانا میاد، آشفته، بیخواب، بیقرار. میگن نیمه شب تا صبح به دیوار میزده، نه برای آسیب زدن، برای اینکه خودشو پیدا کنه. نه تب داره نه سردرد، اما انگار در عمق جونش یه چیزی میسوزه. اطبای قدیم همه چی رو اندازه میگرفتند: صفرا، سودا، بلغم، تب. اما بیماری‌های دل هیچ کدوم در طب نمی گنجه. وقتی جالینوس، پزشک نمادین خرد، نبضش رو اندازه میگیره، خواجه میگه دستمو ول کن، دلمو ببین. این جمله راز کل شعره. مولانا میگه این مرد بیمار نیست، عاشق شده و عشق بیماری زمینی نیست. دارو و درمانش از آسمون میاد، یعنی عقل و حساب و کتاب و نسخه و نصیحت کارشو پیش نمیبره. عشق نه فقط عشق رمانتیک، اون کشش، اون بیتابی، اون بیداری نیمه شب، چیزیه که انسان رو از نظم روزانه بیرون میکشه و به جایی تازه پرتاب میکنه. امروز اگه بخوایم این شعر رو بفهمیم، کافیه یه نگاهی به اطرافمون بکنیم. آدمایی که ناگهان شبا بیقرار میشن، به دیوارهای ذهنشون میزنن، در شبکه‌های اجتماعی دنبال نشونه‌ای میگردن، ناخودآگاه مدام راه میرن، خودشون هم نمیدونن دقیقاً دردشون چیه. چقدر از این بیخوابی‌ها امروز هم هست. دردایی که آزمایش نشون نمیده، استرسایی که نمیدونیم از کجا اومدن، عشقایی که پنهانی و آروم همه چیزو زیر و رو میکنه. مولانا میگه چیزی که تو رو اینطور میسوزونه شاید بلا نیست، شاید آغاز یک رهاییه. ما عادت کردیم هر آشفتگی رو اسمشو بذاریم بیماری، اما گاهی این لرزش ها دعوت به این که بفهمیم در قلبمون یه چیزی جابجا شده، یه چیزی مثل شوق، ترس، وابستگی، فراق یا مسیری که داریم اشتباه میریم. این شعر به ما میگه هر بیقراری رو که نباید خاموش کرد، گاهی باید بهش گوش بدیم، ببینیم چی از آسمون، از دلمون، از ناخودآگاهمون
داره به ما الهام میشه. مولانا در پایان شعری که همش آتش و درده میگه تو عشق را چون دیده ای، از عاشقان نشنیده ای، خاموش کن افسون مخوان. یعنی اگه خودت این بیقراری رو تجربه نکردی پس قضاوت نکن. عشق با فرمول، با نصیحت، با قضاوت نمیشه فهمید. و بعد دعوت آخر رو میاره. ای شمس تبریزی بیا، کین روح بی تاب تو جامد است. یعنی این آتش بی معنی نیست، این بیخوابی یه مقصدی داره، این آشفته حالی یه راهیه که به یه نوری ختم میشه. و شاید تمام حرف مولانا همینه. بعضی دردا رو نمیشه با قرص و دکتر و دارو حل کرد. دردایین که از آسمون میان، از جایی دورتر از عقل. اگه امروز من و تو هم گاهی شبیه همون خواجه بیخواب میشیم، اگه انگار چیزی ته دلمون میسوزه و اسمشو نمیدونیم، بدونیم که این درد عجیب شاید همون نیرویی باشه که قرار ما رو عوض کنه، بلندمون کنه، بیدارمون کنه، تغییرمون بده. جهان پر از نسخه است، اما درد عاشقی نسخه نداره. و شاید همین بی نسخه بودنه که ما رو آدم تر میکنه. شاید اگه امشب کسی مثل همون خواجه مولانا بیخواب شد، دلش لرزید، اگه گفت نمیدونم چی شده، لازم نیست فوراً بترسه. بعضی وقتا دل از جایی که خودمون خبر نداریم خبر میده. از تغییر، از عشق، از فقدان، از بلوغ، یا از راهی که باید بریم و هنوز نرفتیم. مولانا میگه به این بیقراری ها گوش بده. شاید این همون جاییه که زندگیت از اونجا دوباره شروع میشه. ممنونم عزیزان که همراه من بودین. اگر این شعر چراغی در دل شما روشن کرد، در بخش نظرات برام بنویسین، میخونمتون با دقت و عشق. تنتون سالم، لبتون خندون و شبتون خوش.